سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما اومدیم و یه ویدیو دیگه از شهر تهران اومدیم به جنوب شهر تهران، به محله عبدالآباد که یه بازار بزرگ داره، یه بازار معروف داره به نام بازار بزرگ عبدالآباد که میخوایم با هم دیگه توی این ویدیو حال و هوای این قسمت از محله و بازار رو با هم دیگه ببینیم. پیشنهاد میکنم تا آخر این ویدیو همراه ما باشید و مثل همیشه لطف کنید و ویدیو رو لایک کنید و کامنت برای ما بذارید. دم همتون گرم. این راسته از عبدالآباد که الان دارید میبینید راسته پرده فروش هست. کلن یکی از میتونم بگم مراکز خرید پرده و پارچه با قیمت مناسب عبدالآباد که میتونید اینجا بیاین و اون حالا پرده یا پارچه‌ای که میخواین با قیمت مناسب تری بخرید. دقیقا همین قسمتی که الان دارید میبینید راسته پرده فروش هست. و اینجا هم که بازار بزرگ عبدالآباد ورودی اصلیشه، بریم با هم دیگه این بازار رو ببینیم. کلا بازار عبدالآباد یکی از جاهایی توی تهران هستش که قیمت پوشاک مخصوصا خیلی ارزونه و خیلی برای خرید به اینجا میان. مثلا بریم داخل همین فروشگاه ببینیم قیمت ها چجوریه. دقیقا همین لباس که دارید میبینید که 78 تومن فقط قیمتشه. حالا من کیفیت رو نمیدونم ولی خب خیلی ارزونه، میشه تقریبا $1.20. این شلوارم قیمتش تقریبا 600,000 تومنه، نوشته صادراتی که برندش هم زاراه. اگه اصل باشه میشه تقریبا فکر میکنم حدود $12 که باز نسبت به جای دیگه تهران اگر برند زارا باشه مناسب تر. یکی از این لباس هم حالا رندوم انتخاب کنیم قیمتشو. این پیراهن زارا
850 تومنه میشه حدود 17 دلار که باز میگم من کیفیت اصلا این جنس ها رو نمیدونم چجوریه، فقط دارم قیمت رو میگم. از اینکه اصلا اصل یا نیستش اصلا هیچ اطلاعی ندارم. قرار گرفته بود. دوستان همراهان عزیزمون، دم همتون گرم که ویدیوها رو میبینید، از ما همیشه حمایت میکنید، مخصوصا یک سری از دوستان که واقعا همیشه ما رو خجالت زده میکنن و هوای ما رو دارن. من زیاد عادت ندارم که بگم حالا لایک کنید، سابسکرایب کنید، ولی لایک کردن باعث میشه که این ویدیو رو اگه دوست دارید به افراد بیشتری پیشنهاد داده بشه و همچنین انگیزه ما هم بیشتر کنه.
کلا همونطور که دارید میبینید این راسته، این بازار همه نوع به نظر من جنس داره توش، از لوازم آرایشی بگیرید تا لوازم خونه و پوشاک مردونه و بچگونه و زنونه و اینا. و اگر دوست دارید که بیاین این بازار، به نظر من یکی از بهترین مسیرهاش اینه که به اتوبان شهید چراغی بیاین و حالا وارد محله عبدالآباد بشین. مترویی که بخوام بگم نزدیک به اینجا هستش، متروی عبدالآباد هستش که فکر کنم با حدود 10 تا 5 دقیقه پیاده روی میتونید به اینجا برسید. فقط 125,000 تومان. چون بیا 208 را بیا 200 بیا ها تو میخوای شعبان مثلا خیلی بگید سر جاده میخوان داخل کوچه یکیش میده داشت کجا داری میده کجا رو بردار مستنی خامنه‌ای روشنی خونه اکرام مدنی کردن اگر تو ببری برسونم شنوره لیست بده
یه جا پنج مثلا بیا ببینیم چی هست. اما اگه از جای خوبش میریزی بریز، اگه بعد میریزی نه. مفید پای بچه، مفید استخون، مفید زانو، مفید مینی استخون بدن. پاچاشو بدن، تبونیشو بدن. جواب ده بگو تمازه اون میزنی. بشمک بدم بیا بشمک حالا دیگه بخواب الان مثلا چه نمی‌کنی چیز کن گوشی رو خاموش کن حرف منو گوش کن بذار راحت بخواد فقط گوشی رو ساعت بذار دوستان عزیزم خیلی ممنونیم که ویدیوی ما رو دیدید. ممنونیم از اینکه همیشه ما حمایت میکنید. امیدواریم که از دیدن بازار بزرگ عبدالآباد هم لذت برده باشید. ما سعی میکنیم که جاهای خوب تهران و ایران عزیزمون رو بهتون نشون بدیم و در آینده به کشورهای دیگه هم بریم و از جاهای دیدنی اون کشورها هم براتون ویدیو بگیریم. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتونم هر جای دنیا که هستید باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.